وقتی بابا رفت ایران، مامان منم دست به کار شد و با مردی رو هم ریخت. یک روز که از اتومبیل اون آقا پیاده شد، فریاد زدم و گفتم آقا شما خبر دارین مامان من متأهله؟ مامانم به صورتم سیلی زد و گفت خیلی غیرت داری، برو سراغ پدرت. منم با عصبانیت به مامان گفتم مامان تو نجیب تر از این حرفا هستی. مامان گفت نجابت این روزا خریداری نداره. شما با نجابت یک هندونه هم نمیتونی بخری، ولی با نانجیبی یک اتومبیل هم صاحب میشی. سلام به دوستای نازنینم. من راوی کانال داستان‌های کوچه هستم. لطفاً قبل از شروع ویدیو کانال رو سابسکرایب کنید و لایک کنید. وقتی تو ایران بودیم زندگی ما همیشه شلوغ بود. به خاطر اینکه بابا 6 تا برادر و 4 تا خواهر داشت. همیشه دور و بر ما پر از فامیل بود. بابا و مامانم اهل مهمون نوازی و پذیرایی بودن. به طوری که کم کم من و برادرم هم با هم سن و سالهای خودمون جور شدیم و با هم به سینما و رستوران می رفتیم. من 16 ساله بودم که بابا تصمیم گرفت به خارج کوچ کنیم. مامان راضی نبود، ولی به هر حال بابا که تصمیم می گرفت باید عملی می شد. بین زندگی در لندن، در کنار دایی مامانم و لس آنجلس در زیر چتر حمایت دوست پدرم سرانجام به لس آنجلس اومدیم. بابا بلافاصله یک آپارتمان بیلدینگ با 12 یونیت خرید که همه در اجاره بود. درآمد خوبی داشت. از طرفی مامانم با اصرار تو یک فروشگاه بزرگ مشغول شد و بعدش هم تو یک بوتیک با کمک دوستی کار مناسب گرفت. من هم ضمن تحصیل در کالج تو یک فست فود پارت تایم کار میکردم. داداشم تو یک حسابداری مشغول شد. خلاصه همه سرمون گرم بود تا بابا بعد از 40 سال تصمیم گرفت به ایران بره و املاک خودشو بفروشه. باز هم مامان راضی نبود. میگفت این روزا تو ایران اگه بفهمن یکی ثروت داره یقه‌شو میگیرن. اگه بفهمن تو خارج بیزینس داره رهاش نمیکنن. بابا میگفت مگه شهر هرته؟ به هر حال اونجا قانونی وجود داره. بابا تو ایران درگیر شد. دورادور شنیدیم که کارش به دادگاه و زندان کشیده، چون آتش زدن اتومبیل شریک پدرمو به گردن بابا انداخته بودن. همه نگران شدیم. میخواستیم به ایران برگردیم و کمکش کنیم. ولی بابا ما رو قسم داد که از جای خودمون تکون نخوریم. بعد از 8 ماه یکی از دوستای بابا که تو ایران بود با مامان تلفنی حرف زد و گفت تو بدبخت به انتظار شوهرت نشستی؟ اون تو زندان نیست. یک زن گرفته و تازه دارن بچه دار هم میشن. 2-3 تا عکس هم روی کامپیوتر فرستاد. مامان فقط با من حرف زد. خیلی عصبانی بود. میگفت منم میرم دنبال یک مرد. منم میرم حامله میشم. بغلش کردم و گفتم شاید این حرفا دروغ باشه مامان. شاید برای بابا توطئه چیدن. بابا هم 2-3 ماه بود که اصلا تلفن نمیزد و همین بیشتر شک مامانو به یقین تبدیل کرده بود. به یکی از عموهام زنگ زدم. عصبانی بود. میگفت متاسفانه پدرت به حرف و هشدار ما توجه نکرد و برای خودشم کلی دردسر ساخت. من گفتم ماجرای زنگ گرفتن بابام چیه؟ عمو با تعجب گفت زنگ گرفتن؟ بعد هم تلفن رو قطع کرد. راستش من هم گیج شده بودم. نمیدونستم که چی کار کنم. از طرفی مامانم به شدت افسرده و منزوی شده بود. با هیچ کسی رفت و آمد نداشت. من باز هم به عموهام زنگ زدم. اونا میگفتن از ماجرای زنگ گرفتن بابا خبری ندارن، ولی از اینکه برای خودش کلی دشمن تراشیده ناراحت هستن و کاری هم از دستشون بر نمیاد. یکی از عموهام زنگ زد و گفت من همون عکس رو دیدم، ولی هر چقدر تلاش کردم به ملاقات پدرتون برم موفق نشدم. شنیدم که تو زندان هم با چند نفر درگیر شده. حتی به یکی از همسلولی‌هاش چاقو زده. این خبرها به کلی آرامش زندگیمون رو به هم زده بود. به طوری که من شبها مرتب کابوس می‌دیدم. از طرفی مامانم میگفت اگه پدرت واقعا آلوده این ازدواج و به قولی بچه دار شدن نشده باید با من تماس می‌گرفت. پس ماجرا درسته. پدرت خودشو به دردسر بزرگی انداخته. من هم میرم و تقاضای طلاق میکنم. و بلافاصله یک وکیل گرفت و به دنبال طلاق رفت. وکیلش عقیده داشت میتونه خیلی زود طلاق غیابی بگیره و نیمی از ثروت پدر رو صاحب بشه. من و برادرم مخالف بودیم. مامان بدجوری قصد انتقام داشت. تو همون حال هم متوجه شدم مامان با آقای رفت آمد داره. یک روز که از اتومبیل اون آقا پیاده شد، من فریاد زدم و گفتم آقا شما خبر داری مامانم متأهله؟
مامان به صورت من سیلی زد و گفت خیلی غیرت داری؟ برو سراغ پدرت. آبروی اونو ببر. من که کار بدی نکردم. در آستانه طلاق حق دارم مردی رو تو زندگی خودم داشته باشم. گفتم مامان تو نجیب‌تر از این حرفا هستی. مامان گفت نجابت این روزها خریداری نداره. شما با نجابت یک هندوانه هم نمیتونی بخری. ولی با نانجیبی یک اتومبیل هم صاحب میشی. من طاقت دیدن این مناظره و این حرفا و عکس‌العمل‌ها رو نداشتم. دلم میخواست میرفتم ایران و از تحتوی قضیه سر در میآوردم. آرزوم این بود که همه این حرفا دروغ باشه و پدر بیگناه هم در پشت میله‌های زندان به سر میبره. من از طریق یکی از دوستانم در ایران سعی کردم بدونم بابا تو کدوم زندانه. از همینجا مبلغی هم حواله کردم و قول دادم هر چقدر دستمزد بگیرم براش بفرستم تا معمای پدرمو حل کنه. دوستم گفت حداقل $4000 هزینه داره. من تو مدت 4 ماه این مبلغو با مقداری قرض از دوستام تهیه کردم و فرستادم. 20 روز بعد خبر داد پدرم تو هیچ زندانی پیدا نکرده. من دلم لرزید. پس واقعاً پدرم تو زندان نبود و مشغول عیش و نوش با زنان جوان بود. به کلی دست شستم و سعی کردم در کار و دوستام غرق بشم. دیگه به مامانم هم توجه نداشتم. تا اینکه یک روز صبح تلفنم زنگ زد و گوشی رو برداشتم. بابا بود. فریاد زدم کجایی؟ بابا گفت تو شیراز زندانی بودم. 2 روزه که خلاص شدم. گفتم زنگ گرفتی؟ بابا گفت منظورت چیه؟ گفتم یک آقای برای مامان عکس شما و زن جدید تو فرستاده و حتی گفته داری بچه دار میشی. بابا خندید و گفت دختر دیوونه شدی؟ حالا چرا مادرت تلفنشو جواب نمیده؟ گفتم حاضر نیست با شما حرف بزنه. بابا گفت شنیدم تقاضای طلاق داده. گفتم متاسفانه بله. بابا گفت چرا؟ گفتم خب هر زنی جای اون بود با توجه به اون عکس‌ها و اینکه شما به هیچ پیامی جواب نمیدادی مرتب گریه میکرد. بابا سکوت کرد و گفت هیچ کسی خبر نداره که چه بلایی سر من اومده. گفتم حالا چه برنامه‌ای داری؟ بابا گفت بیگناهی من ثابت شده. اون خونه قدیمی و ویلا رو میفروشم و برمیگردم. گفتم فکر میکنی چقدر طول میکشه؟ بابا گفت 2 هفته‌ای میشه. به بابا گفتم پس اونو سورپرایز میکنی؟ بابا گفت هر کاری دلت میخواد بکن. من اون شب طاقت نیاوردم. واقعیتو برای مامان گفتم. مامان چنان جا خورد که غذا تو گلوش گیر کرد. نزدیک بود خفه بشه. مامان گفت بدبخت شدم. گفتم چرا؟ مامان گفت حاملم. گفتم منظورت چیه؟ مامان گفت بله از اون آقا حاملم و قرار بود ماه آینده با حکم طلاق با هم ازدواج کنیم. گفتم بدون مشورت با ما؟ مامان گفت چه مشورتی؟ گفتم حالا میخوای چی کار کنی؟ مامان گفت میندازمش. 2 روز بعد مامان رو رنگ پریده و لرزان دیدم. گفتم چی شد؟ مامان گفت دکتر میگه جنین هنوز شکل نگرفته. در ضمن بدن شما با توجه به ناراحتی تیروئید و فشار خون آمادگی این اتفاقو نداره. گفتم یعنی چی؟ مامان گفت شاید جنین 1.5 ماه باشه. گفتم به هر حال باید فکری بکنی. فردا صبح با فکر یک نقشه تازه از خواب بیدار شدم و با دیدن بابا تو آشپزخونه هر دومون نزدیک بود سکته کنیم. بابا ما رو بغل کرد. به مدت 1.5 ساعت همه مدارک و درگیری در زندان خودش رو نشونه ما داد و اینکه 2 شریک سابقش با طرح توطئه‌ای قصد داشتن به کلی زندگیشو از هم بپاشن و خوشبختانه یک طلاق در زندگیشون سبب شد حقایق رو بشه و هر دو گرفتار قانون بشن. بابا مرتب از مامان عذرخواهی میکرد. میگفت باید منو ببخشی که تو این مدت نتونستم با تو حرف بزنم. نمیخواستم مشکلاتمو به دوش تو بندازم. به تو حق میدم که تقاضای طلاق کردی. امیدوارم از این به بعد جبران کنم. ظاهرا زندگی ما بر روی روال عادی افتاد ولی مامان به شدت دچار عذاب وجدان شده بود و من خوب میدونم اگه بابام از این ماجرا با خبر بشه جنجالی به پا میکنه. حتی مامانو طلاق میده. من و مامانم سرگردانیم که چه کار کنیم. آیا این رازو تو دل خودمون نگه داریم؟ نظر شما عزیزان چیه؟ آیا این رازو افشا کنیم که مطمئناً میدونیم بعدش کلی درگیری و فاجعه داریم؟ به نظر شما چی کار کنیم؟
لطفاً تو کامنت ها برامون بنویسید و به این دوستمون کمک کنید و بهش راه حل بدید. کدوم راه درسته؟ افشای این راز و یا بیان نکردنش. خب عزیزان، حالا با هم بریم سراغ داستان دوم که یک داستان جذاب و واقعیه. بشنویم و لذت ببریم. بعد از مدت‌ها که درگیر کار و زندگی روزمره بودم، تصمیم گرفتم 1-2 هفته همه چیزو کنار بذارم و مدتی دست از کار کردن‌های فشرده بردارم و استراحت کنم. در لابلای تبلیغات رنگارنگ سایت‌ها و مطبوعات به یک تور کشور مراکش برخورد کردم. همیشه برای من خاطر انگیز بود. مقدمات سفر رو فراهم کردم و وقتی به خودم اومدم وارد سرزمین رویاها شده بودم. مراکش با اون طبیعت کهن از یک سو و جذابیت‌هایی که لحظه به لحظه اونو لمس می‌کردم. 2-3 روزی از سفرم نگذشته بود که احساس کردم انگار دوباره متولد شدم. فارغ از درگیری‌های کاری آزاردهنده‌ای که تو آمریکا داشتم. حالا متوجه شده بودم که بد نیست آدم برای مدتی هرچند کوتاه همه درگیری‌های مادی دنیا و اشتغال‌های روزمره رو کنار بذاره و نفسی تازه کنه. یک شب دلنشین وارد رستورانی بسیار لوکس و جذاب شدم و سفارش غذا دادم. دختر خانومی که سفارش غذای منو یادداشت می‌کرد مثل فرشته‌ای بود که انگار از آسمون پایین اومده باشه. جذاب، زیبا و با متانت. به حدی که من لحظه‌ای به جای سفارش دادن غذا حیرت زده منوی غذا رو تو دست گرفته بودم و چارچشمی به چشمای زیبای اون زل زده بودم. دختر خانم زیبا هم ناخودآگاه انگار تحت تاثیر رفتار من قرار گرفته بود. نمیدونم شامو چطوری خوردم و از رستوران بیرون زدم. اون شب تا صبح تو هتلی که دراز کشیده بودم خواب از چشام پریده بود و مدام لحظه به لحظه به اون فکر می‌کردم. نمیدونم اصلا چه ساعتی خوابم برده بود. دوباره راهی رستوران شدم و این بار سعی کردم چند کلامی با اون صحبت کنم. سمیرا دختر بسیار زیبایی بود. اسم با مسمای اون هم به چهرش می اومد و هم نفوذ چشماش مثل تیری بود که انگار به عمق قلب من نفوذ کرد. حالا هر ظهر و شب تو رستوران جا خوش کرده بودم و کم کم با سمیرا ارتباط عاطفی برقرار کردم. سفر 2 هفته‌ای خودم رو تمدید کردم و رابطه من و سمیرا هر روز بیشتر می شد و اون به عنوان راهنمای من تقریبا شبانه روز همراه من بود. دستمزدی هم به اون پرداخت می کردم و رابطه عاشقانه ما ادامه پیدا کرد. اون حالا شبها هم کنار من بود و هر دو به شدت به هم وابسته شده بودیم. مجبور بودم که به آمریکا برگردم و علیرغم اینکه دوست نداشتم سمیرا رو ترک کنم، لحظه خداحافظی رسید. به اون قول دادم به محض برگشت به آمریکا براش شرایطی فراهم می‌کنم که بتونه به آمریکا بیاد. 1-2 ماه از بازگشت من سپری شد و حالا تقریبا سخت درگیر کارهای شرکت بودم. اتفاقا با نامزدم شیلا که مدت‌ها با اون قهر کرده بودم دوباره آشتی کردم و رابطه تازه‌ای با اون شکل گرفت. کم کم سمیرا داشت از نظر من محو می‌شد. هرچند که تو خلوت و تنهایی خودم لحظه‌های هماغوشی با اونو مرور می‌کردم و هیجان زده می‌شدم. تو شرکت درگیر کار بودم که تلفن همراهم زنگ خورد. صدای سمیرا منو به خودم آورد. با لحن خاصی به من گفت که حامله شده. من دستپاچه شده بودم. باورم نمی‌شد. ولی مجبور شدم به بهونه یک سفر کاری دوباره راهی مراکش بشم. می‌ترسیدم در این باره با شیلا حرف بزنم. چرا که مطمئن بودم اگه اون از این ماجرا بو ببره دوباره رابطمون تیر و تار میشه و ممکنه برای همیشه اونو از دست بدم. با توجه به رابطه شبانه روزیمون تو مراکش مطمئن شدم که سمیرا واقعا از من باردار شده و حالا مونده بودم که با این فاجعه چی کار کنم. نمیتونستم با این موضوع کنار بیام و اصلا برام غیر قابل باور بود. ناچار به اون پیشنهاد دادم که بچه رو بندازه و من هم پول خوبی به اون میدم تا همه چیز تموم بشه. چند روزی که تو مراکش بودم باز هم رابطه عاشقانه ما شکل گرفته بود. سمیرا به شدت مخالفت میکرد که بچه رو بندازه و سرسختانه بر سر حرف و اصول خودش مونده بود که در نهایت پیشنهاد داد که بچه رو به هر قیمتی باشه میخواد به دنیا بیاره و بزرگ کنه. اما مشروط بر این که من براش پول ماهانه‌ای بفرستم. به ناچار قبول کردم. دوباره راهی آمریکا شدم. مدتی گذشت و من ماهانه پولی برای سمیرا واریز میکردم و تا حدودی آرامش وجدان داشتم. چند ماهی گذشت و من در آستانه ازدواج با شیلا بودم
که دوباره سمیرا با من تماس گرفت و گفت که بچه به دنیا اومده، قلبش مشکل داره و باید درمان بشه. من به ناچار دوباره به مراکش رفتم. چند روزی اونجا بودم و بچه درمان شد. تصمیم گرفتم برای اینکه سمیرا دچار مشکل نشه براش خونه کوچیکی تهیه کنم. سمیرا برای بچه شناسنامه هم گرفته بود و ظاهراً در کنار پدرش زندگی میکرد. پیرمردی که خیلی حس و حال نداشت و پیرو از کار افتاده بود. کارت بانکی برای سمیرا گرفتم و حقوق ثابتی رو وعده دادم که هر ماه به کارت اون واریز کنم و خیالم بابت اون و بچه تا حدودی راحت شد. واقعا فکر میکردم این بار که به آمریکا برمیگردم دیگه هیچ فکر و ذکری جز مراسم ازدواج و ادامه زندگی با شیلا ندارم. فکر میکردم این کابوس سمیرا و بچه برای همیشه منو رها میکنن، به افسانه ها و تاریخ میپیوندن. لحظه‌ای که تو فرودگاه برای آخرین بار سمیرا رو بغل کردم و بوسیدم، فکر میکردم که آخرین بار اونو لمس میکنم و برای همیشه این خاطره، این تجربه و یا شاید این هوسرانی تموم میشه. 1 سال از ازدواج من و شیلا گذشته بود و همه چیز روال عادی خودشو طی میکرد. گاهی اوقات شیلا بین حرفای عاشقانش به من میگفت که انگار تو چیزی رو از من مخفی میکنی. نمیدونم این هوش سرشار زنها و این ظرافت‌های عاطفی اونهاست یا شاید من بودم که مثلا تو خواب اسم سمیرا رو میآوردم و یا هر چیز دیگه. اونقدر تکرار شد که بالاخره من به حرف اومدم و موضوع رو با اون در میون گذاشتم و راز 2-3 ساله رو برملا کردم. اما شیلا برخلاف تصور من واکنش بدی نسبت به این موضوع نشون نداد و داستان هم تموم شد. البته من داستان حامله شدن سمیرا و 1-2 سفر گذشته رو براش توضیح نداده بودم. 1 سال دیگه هم سپری شد و من خیالم بابت قصه سمیرا راحت شده بود. تنها ارتباط من با این داستان پول ماهانه‌ای بود که به کارت اون واریز می‌کردم. اما انگار آرامش من باید دوباره به هم می‌ریخت. چرا که 1 نیمه شب صدای تلفن همراه به صدا در اومد و از اون طرف خط صدای گریه‌های سمیرا به گوش می‌رسید که به شدت ناراحت بود و میگفت بچهش باید عمل جراحی بشه و اینجا تو مراکش امکاناتی برای این بیماری و این جراحی وجود نداره و یا اگه هست ریسک زنده موندن بچه خیلی بالاست. پرونده پزشکی رو برام پست کرد و بعد از نشون دادن مدارک پزشکی به دکتر گفت که این بیماری خاصه و بیمارستان بزرگی در آمریکا برای این نوع جراحی ها در نظر گرفته شده و بهترین راه ممکن اینه که بچه به آمریکا منتقل بشه. به دکتر گفتم با کدوم ویزا؟ چطوری؟ دکتر با لبخند به من گفت که گرفتن ویزا از طریق مدارک پزشکی و بیمارستان خیلی ساده و آسون انجام میشه. منم سرگردان مونده بودم که چیکار کنم. سمیرا لحظه به لحظه تلفن میزد و گریه میکرد. از طرفی وضعیت روحی و روانی من باعث شده بود که شیلا دوباره به من شک کنه. چند روزی واقعا در بهت و ناباوری بودم. نمیدونستم چیکار باید بکنم. ناچار دل به دریا زدم و در کوتاه‌ترین زمان ممکن داستان ویزا و هزینه‌های سفر رو آماده کردم. بالاخره ترتیب سفر سمیرا و بچه رو به آمریکا دادم. هر چقدر که میخواستم به خودم بقبولونم که من دلبستگی به سمیرا و بچه ندارم، نمیتونستم. این اواخر با دیدن سمیرا و بچه به مرور تعلق و وابستگیم به اونها بیشتر میشد. شیلا هم بالاخره موضوع رو فهمید و سعی کرد تا حدودی با این ماجرا برخورد منطقی داشته باشه. حالا که من این داستان رو براتون میگم، بیشتر از 4 ماهه که سمیرا و بچه ناخواسته من تو آمریکا هستن. بارها با خواهش و التماس از سمیرا خواستم که آمریکا رو ترک کنه و دوباره به مراکش برگرده. اما اون حالا زیر بار این حرفا نمیره و حتی منو تهدید میکنه. مثل مرغ پرکنده شدم. شیلا هم هر روز به بهانه‌ای منو تهدید میکنه که اگه این کار ادامه داشته باشه از من طلاق میگیره. تو خلوت خودم فکر میکنم که این چه سرنوشت عجیب و غریبیه که من دچارش شدم. ممنون عزیزان که تا انتهای این داستان پرماجرا همراه ما بودید. لطفاً قبل از دیدن ویدئوی بعدی کانال داستان‌های کوچه رو سابسکرایب کنید و با لایک، کامنت و شیر کردن از من حمایت کنید. امیدوارم هر کجای این دنیا که هستید حال دلتون عالی باشه.